در اسلاید قبلی دیدیم که امواج موتیو به دو دسته امواج ایمپولس و دایگونال تقسیم میشد. اما و دیدیم هم که امواج ایمپولس شامل 5 موج هستند. اما یک سری قوانین خاصی بر این 5 موج حاکم هست که ما به مهمترین این قوانین اینجا میخوایم اشاره بکنیم. در موج یک، در مورد موج یک ما هیچ نظر خاصی نمیتونیم بدیم. کلاً افراد متخصص قوانین ادیوت هم این نظر رو دارن. این موج مناسبی برای ورود به بازار نیست، چون ما اساساً هنوز هم نمیتونیم که این موج میتونه تبدیل به موج یک بشه یا نه. پس بنابراین از اونجایی که هیچ بیس و پایه‌ای برای تحلیل آینده امواج وجود نداره، پس بنابراین در موج یک ما عموماً نمیتونیم که کاری رو انجام بدیم. اما موج دو، این موج معمولاً یک حرکت تصحیح ستایی است. موج دو معمولاً ما بین 38 الی 78.6% موج یک رو بازگشت میکنه. حتی گاهن ممکنه بیشتر از این مقدار هم ریتریس بکنه، ولی قاعده‌ای که وجود داره اینه که هیچ وقت موج دو در یک ایمپولس نمیتونه از ابتدای موج یک فراتر بره. یعنی اگر من یک موج صعودی دارم و بعد یک ریتریسی به دنبال اون دارم که این ریتریس عموماً در حد 61 تا 78% میتونه خاتمه پیدا بکنه، شاید بتونم و از زمانی که میخوام این موج‌ها رو شماره گذاری کنم بگم خب از اونجایی که موج شروع شده تا بالا اومده رو بگیرم موج یک. این ریتریس بعدش اگر حالت داخلش یعنی زیر شاخش به شکل یک موج ستایی باشه، یعنی در داخل این به خصوص من بتونم ساختار داخلی موج دو رو بشکونمش به یک همچین حرکتی، عموما ما این رو میتونیم موج دو در نظر بگیریم و بعد انتظار داشته باشیم که حرکت به سمت بالا در موج سه آغاز بشه. اما نکته که مهمه اینه که اگر حرکتی که از پایان این نقطه از شروع این نقطه به سمت پایین آغاز میشه بخواد از حد اولمون از اونجایی که حرکت شروع شده پایین تر بره، پس من باز هم نمیتونم این شماره گذاری رو بگم حالا این حرکت اولیه شده موج یک، این شده موج دو، به دلیل اینکه در قوانین امواج ایمپولس حتما موج دو باید قبل از اینکه بخواد از پایه موج یک پایین تر بره باید برگشتش رو انجام بده و در حقیقت به این ترتیب موج دو خاتمه پیدا بکنه. اما در مورد موج سه، این موج در حقیقت میشه گفتش که مناسب ترین موج جهت ورود به بازار. موج سه در بین 5 تا موج ایمپولسمون هیچ وقت نمیتونه کوچکترین موج باشه. این موج معمولاً بین 161.8 یا حتی 261.8% موج یک حرکت میکنه. یعنی ما دیدیم بنابراین موج یک رو داریم که خودش زیر ساختارش 5 موجی است، موج دو رو داریم که زیر ساختارش عموماً 3 موجی است و موج پشت سر موج یک و دو موج سه هست. قاعده‌ای که همیشه باید رعایت بشه اینی که موج سه از بین امواج یک، 3 و 5 که کلاً در جهت ترندمون حرکت میکنن هیچ وقت نمیتونه کوچکترین باشه. پس اگر ما انتهای موج دو رو پیدا بکنیم با استفاده از قاعده فیبوناچی ریتریسمنت و در اینجا خریدی انجام بدیم و فرض رو هم بر این بذاریم که آنچه که داره اتفاق میفته شروع یعنی موج یک و دو هست، اون جایی که میتونیم به عنوان تارگت در نظر بگیریم حداقل اندازه موج یک. چرا به این ترتیب میتونیم عمل بکنیم؟ دلیلش این هستش که هیچ وقت موج سه از بین امواج یک، 3 و 5 نمیتونه از همه کوچیک‌تر باشه. پس حداقل با یه موج دیگه باید برابر باشه. پس از اونجایی که ما موج 5 برامون به وجود نیامده اما موج یک به وجود اومده، پس حداقل میتونیم انتظار داشته باشیم که عموما موج سه ما حداقل به اندازه موج یکمون بشه. در قالب موارد عمدتاً این موج سه از همه موجها حتی دامنه حرکتش وسیع تره و سرعت حرکت هم در موج سه سریع تر هست، به خصوص از زمانی که قیمت از های موج یک بالاتر میره و این امکان و این سرعت حرکت شتاب بیشتری پیدا میکنه و عمدتاً سودمندترین موج در بین امواج ایمپولسمون میتونه موج
3 باشه. همطور که گفتیم قاعده مهم در مورد موج 3 این هستش که هیچ وقت این موج 3 نمیتونه که کوچکترین موج در بین امواج 1، 3 و 5 باشه. اما موج 4 این موج 4 هم به مانند موج 2 یک حرکت تصحیح ستایی است. موج 4 معمولاً ما بین 38 الی 61.8% موج 3 رو بازگشت میکنه، ولی هیچگاه نباید از 61.8 موج 3 فراتر بره. پس به این ترتیب و در سیکل صعودی ما زمانی که انتهای موج 3 فرا میرسه و حرکت بعدی و کارکشن بعدی شروع میشه، این کارکشن در واقع داره موج 4 ما رو تشکیل میده. موج 4 هم مثل موج 2 عمدتاً یک تصحیح ستایی رو به همراه داره. از اونجایی که کارکشن هامون ساختارهای داخلیشون تنوع بسیار زیادی دارن، عمدتاً از بین موج 2 و موج 4 مون که موجهای کارکشن داخل این 5 موج هستن، یکی از اینها کارکشنش یک کارکشن ستایی ساده است و اون یکی موج کارکشنش یک کارکشن کامپلکس و پیچیده میشه. یعنی اگر ما در موج 2 بتونیم به راحتی یک کارکشن 3 موجه مثلا 1، 2 و 3 رو شناسایی بکنیم، میتونیم انتظار داشته باشیم عمدتاً کارکشنی که موج 4 رو میسازه یک مقدار پیچیده بشه و حالا در زمانی که در مورد انواع ساختارهای امواج کارکشن صحبت کردیم، این صحبت من رو بهتر درک خواهید کرد. اما از لحاظ ابعاد و نسبت‌های فیبوناچی عمدتاً موج 4 همونطور که ذکر کردیم ما بین 38 الی 61.8% موج 3 بازگشت میکنه. نکته مهم دیگه ای که وجود داره اینه که انتهای موج 4 عموماً نباید داخل حیطه موج 1 بشه و این هم نکته بسیار مهمی هست. اما آخرین موج در بین امواج این پوز موج شماره 5 است. برای اندازه موج 5 ما میتونیم که هم از موج 4 استفاده بکنیم هم از اندازه موج 3. در یک حالت ما میتونیم که اندازه موج 5 رو به حسب اندازه موج 4 محاسبه بکنیم. در این حالت اصولا جایی که ممکنه موج 5 خاتمه پیدا بکنه مکانی است که برابر است با فاصله 127.2 تا 161.8 اکستنشن موج 4. یعنی اگر اینجا خاتمه موج 3 در نظر بگیریم و این مکان رو خاتمه موج 4، پس ما میتونیم با استفاده از ابزار فیبوناچی اکستنشن برای موج 4 اون زون مورد نظر برای خاتمه موج 5 رو بر اساس اندازه موج 4 محاسبه بکنیم. نوع دیگه محاسبه اندازه موج 5 به حسب موج 3 هست. یعنی اینکه امکان دیگه که وجود داره اینه که ممکنه که موج 5 ما به اندازه 61.8 تا 100% موج 3 حرکت بکنه. یعنی اینکه ما اندازه موج 3 رو محاسبه میکنیم، 61% اون رو به دست میاریم و از جایی که خاتمه موج 4 بوده به همون مقدار اگر به سمت بالا بیایم، پس این میتونه مکانی باشه که موج 5 میتونه خاتمه پیدا بکنه. یا در حالت دیگه اینی که ممکنه که اندازه موج 5 با موج 3 برابر باشه. پس میبینید که ما از دو طریق مختلف میتونیم نقاطی رو برای برای مکان قیمتی خاتمه موج 5 محاسبه بکنیم. یکی به حسب اندازه موج 4 با استفاده از فیبوناچی اکستنشن و یکی استفاده از اندازه موج 3 و ربط اون بر حسب نسبت 61.8 یا 61.8 و یا برابری اندازه موج 5 با موج 3. به طور کلی قوانینی که در مورد امواج 1 تا 5 خدمتون عرض شد تنها عمده ترین قوانینی هستند که بر این 5 موج حاکم هستند. طبیعتاً
ریزکاری های دیگه هم وجود داره. اما از اونجایی که قبلا هم ذکر شد، هدف ما از آموزش الیوت ویو در این سطح آشنایی کامل و توضیحش تمام شرایط حاکم بر امواج الیوت نیست، بلکه هدف ما این هستش که شما بتونید که با اصول کلی‌تر و مقدمات رو درک بکنید، به طوری که با مطالعه و تمرینی که روی دروسی که در این زمینه به شما داده میشه، شما به راحتی قادر خواهید بود اگر تحلیل شخصی رو در رابطه با لیبلینگ و مودشماری که بر روی نمودارهای مختلف انجام میده به راحتی درک بکنید و به راحتی بفهمید که دیدگاه اون شخص تحلیلگر در رابطه با حرکت‌های بعدی چگونه خواهد بود. نوع دوم از امواج و موتیو در واقع امواج دایگونال بودند. دایگونال ها نوع دوم از امواج شتابدار یا موتیو ما هستند. این امواج نیز ساختار 5 موجی دارند و در دایگونال ها در واقع 5 موجمون در بین یک شکل هندسی محصور شدن که این شکل همون حالت ویج رو داره که در درس‌های قبلی بهش اشاره کردیم، در حالی که عمدتاً زمانی که امواج موتیو ما به شکل ایمپولس هستن عمدتاً در یک کانال با یک خط ترن لاین مشخص و یک چنل لاین مشخص قرار میگیرن، یا اینکه وقتی 5 موج ما حالت ایمپولس داره ولی ایمپولسمون یعنی کلا حرکتمون دان ترنده، این کانال یک کانال نزولی خواهد بود. به طور کلی امواج دایگونال ما به دو دسته کلی تقسیم میشن. یکی لیدینگ دایگونال ها که ساختار 5 موجی دارن، یکم اندینگ دایگونال ها که اونها هم ساختار 5 موجی دارن. به عبارت دیگه امواج موتیو همیشه ساختار 5 موجی دارن، اما چیزی که درشون فرق میکنه به نوعی میشه گفتش که ساختار داخلی این 5 موج هست. در لیدینگ دایگونال ها امواج ساختار داخلی 5 موج به شکل 5 3 5 3 5 هست. همونطور که میبینید موج 1، موج 2، موج 3، موج 4 و موج 5 کلا 5 موج یک حرکت دایگونال رو میسازن. اما اتفاقی که اینجا میفته اینی که اگر دایگونال ما از نوع لیدینگ باشه، ساختار داخلی موج 1 5 موجه است، 2 3 موجه است، مجددا 3 5 موجه است، همونطور که میبینید 5 موجه، دوباره کارکشن 4 موجه، کارکشن 3 موجه در موج 4 و بعد باز حرکت 5 موج در موج 5. در حالی که در ساختار 5 موجی اندینگ دایگونال ساختار داخلی عمدتاً به صورت 3 3 3 3 3 هست، یعنی چه موج 1 چه موج 2 چه موج 3 و همینطور تا الی موج 5 همه ساختار داخلیشون به صورت حرکت‌های ستایی است. حالا اگر ما بخوایم که این امواج موتیو رو در کنار همدیگه قرار بدیم و با هم مقایسه بکنیم برای اینکه جمع‌بندی بکنیم از نوع ساختارهای امواج موتیو، می‌بینید که ما گفتیم که کلاً 3 مدل امواج موتیو داریم، یعنی امواج موتیومون به دو دسته تقسیم می‌شدن: امواج ایمپولس و امواج دایگونال. خود دایگونال ها به دو دسته لیدینگ و اندینگ تقسیم می‌شدن. ساختار ایمپولس و لیدینگ دایگونال ساختار داخلیشون به صورت 5 3 5 3 5 بود. پس این دوتا از این نقطه نظر با هم دیگه شباهت داشتن که ساختار داخلی امواجشون یکی بود، در حالی که اندینگ دایگونال ها ساختار داخلیشون به صورت 3 موجه بود و از این نقطه نظر اندینگ دایگونال با لیدینگ دایگونال و ایمپولس فرق میکنه. اما تفاوت عمده‌ای که اصلا امواج دایگونال با امواج ایمپولس داشتن در این بودش که عمدتاً ما میتونیم این 5 موج رو در امواج ایمپولس در یک کانال قرار بدیم، در حالی که در دایگونال ها ما حرکت امواج 5 موجیمون به صورت یک وجه خواهد بود. مهمترین تفاوت بین ایمپولس و لیدینگ دایگونال ها که ساختار یکسانی دارند در این هستش که در ایمپولس
موج 4 نمیتونه بیشتر از 61.8% موج 3 بازگشت داشته باشه، ولی در لیدینگ دایگونال ها ممکنه بیشتر ریتریس بکنه. پس بنابراین یکی از تفاوت‌های عمده دیگه هم که وجود داره، علاوه بر این که ما کل 5 موج رو در یک کانال قرار میدیم یا 5 موج به شکل هندسیشون به فرم یک وج در میان، یکی هم در مورد میزان ریتریس موج 4 به نسبت موج 3 هست. در امواج ایمپولس دیدیم که عموما موج 4 بیشتر از 61% کل موج 3 رو نمیتونه ریتریس کنه. موج 4 عموما نمیتونه داخل منطقه موج 1 قرار بگیره، در حالی که در دایگونال ها عملا موج 4 بیشتر از 61% موج 3 رو ممکنه که ریتریس بکنه و طبیعتا به دلیل اینکه نوع ساختار شکلیش به صورت یک وجه، یقینا به احتمال خیلی زیاد داخل منطقه موج 1 هم خواهد شد. پس اینها مهمترین تفاوت‌های ساختاری است که بین انواع امواج موتیومون که به دو دسته ایمپولس و دایگونال تقسیم بندی شده بودن وجود داره.